نام یاد خدا، خوش آمدید به افغان اکادمی. و ادامه از دروس گذشته ما که روز گذشته لاراول پریز خواندیم، امروز میاییم لاراول جت استریم رو میخوانیم. پس میریم درس ما را آغاز میکنیم. این ویدیو توسط وبسایت تایتن فالوور اسپانسر شده است. اگر شما خدمات سوشال میدیا مانند فالوور، لایک، کامنت، سابسکرایب میخواین، شما میتونید از وبسایت تایتن فالوور با قیمت های بسیار مناسب خریداری کنین. شما میتونید در قسمت سرویسز بیاین و تمام سرویسز های از این وبسایت ببینین و از قسمت ساین این شما میتونید که برایتان یک اکانت کرییت کنین. اگر سوال داشته باشین شما میتونید در قسمت واتساپ هم با این وبسایت در تماس و یا هم در کانتکت باشین. اگر ما در داکومنتیشن لاراول بریم و در قسمت اکوسیستم بریم، با اینجا میبینیم که لاراول جت استریم وجود داره. میم در قسمت لاراول جت استریم که خود اینی لینک داکومنتیشن جت استریم است که قسمت در اول گفته که لاراول جت استریم چی هست، که من روز گذشته هم براتون گفتم که یک استارتینگ کیت است که در خود لاگین، رجیستریشن، ایمیل وریفیکیشن، تو فکتوری اتنتیکیشن، سجن منیجمنت و ای پی آی که توسط لاراول سانکتم انجام داده شده است در لاراول جت استریم همچنان داخلش می باشه و همچنان تیم منیجمنت. و گفته که جت استریم از تلوین CSS استفاده میکنه که تلوین CSS هم یک دیزاینینگ فریم CSS است مثل بوتسترپ وری و این همچنان در داخلش لایو وایر و انرشیا میه. شما میتونید که جت استریم همراه لایو وایر و یا انرشیا استفاده کنید. خب میم چی میکنیم که جت استریم انستال میکنیم. به خاطر انستالیشنش اگر بیم در قسمت انستالیشن و قسمت همون انستالیشن هسته، بریم در ترمینال خود و من در صفحه دسکتاپ میرم. قسمت دسکتاپ باز کردم. در اول اینی به خاطر کرییت کردن پروژکت لاراول این کامنت استفاده میکنیم و اینجا من نامش میمانم که جت استریم اپ، جت استریم اپ. بعد از این انتر میکنیم. حالا این انستال شد. حالا میایم داخل فولدر، میگم cd جت استریم، میایم داخل فولدر جت استریم برو. خب اینجا جت استریم اپ هست و از او میگم که در داخل VS کد باز کن. خب بعد از اینکه لاراول ما انستال شد، اگر ما بیایم میره رن کنم، نوشته میکنیم که php artisan و serve خاطر رن کردن از این. حالا ببینین هیچ چیز ما فعلا نداریم، یعنی لاگین و رجیستریشن نداریم. پس میایم چی میکنیم که لاراول جت استریم انستال میکنیم توسط از این کامنت داخل فولدر شدیم و بعد از اون کامنت رن میکنیم. میایم در یک ترمینال جدید و اینجا composer require laravel jetstream رن میکنیم. خب لاراول جت استریم انستال شد. بعد از اون که جت استریم رن کردیم باید ما یا لایو وایر و یا هم انرشیا را یکیش انستال کنیم. و میایم هیچ اینمی کامنت لایو وایر نمیگیم، فقط نوشته میکنیم که php artisan jetstream انستال. وقتی که انتر کنیم خودش اتوماتیکلی بر شما پرسان میکنه که آیا شما میخواین ویو و امرای انرشیا استفاده کنین و یا هم لایو وایر. ما میگم که ما میخوایم از لایو وایر استفاده کنیم. خب میگه کدام فیچرها رو میخواین که API سپورت شوه، یعنی لاراول سانکتم داش انستال شوه. میگم بله. توسط اسپیس میتونید که سلکت کنید. دارک مود داش باشه، بله. ایمیل وریفیکیشن داش باشه، بله. خب گفته تیم سپورت هدفش هم تیم منیجمنت است. میگم ما هم داش داخلش باشه. وقتی که انتر کردیم بعد از گفته به خاطر فریم ورک تستینگش از ما میگیم از یونیت PHP یونیت تست استفاده میکنیم. بعد زیر انتر کردیم پروسه اینستالیشن شروع میشه. حالا لاراول جت استریم انستال شد. بعد از میایم چی میکنیم که گفته که تیبل های خود باید مایگریت کنیم. اول npm رو باید انستال کنیم. این دیگه استپ هایش نمیرین. اگر گفته اگر انرشیا رو میخواین انستال کنین از این کامنت استفاده میکنین و SRS سپورت یعنی سرور سایت رندرینگ اگر میخواین شما سپورت کنین این استفاده میکنین که ای در Vue.js استفاده میشه. خب میایم قسمت npm انستال میکنم. npm یعنی نود پکیج منیجر. گفتیم اگر شما npm ادکریتر انستال ندارین، در ویدیو قبلی گفتیم که شما باید نود جیس انستال کنین. باز میایم npm run build میکنیم به خاطر از اینکه تمام اونمون نود جیس فایلش که اونها بیلد شوه. خب بعد از میایم قسمت دیتابیس ما رو ست اپ میکنیم. دیتابیس ما رو پورت جور میکنم و بعد از اون نام دیتابیس ما رو میتونم که جت استریم
هر نامی که شما دیتابیس جور میکنین به اون میشه اینجا نامش نوشته کنین. و بعد از چی میکنیم که php artisan migrate. خب اینجا گفته که جت استریم دیتابیس موجود نداره، میگه آیا شما میخواین کریتش کنین؟ من میگم یس. بعد از که این کریت شد میایم چی میکنیم؟ تیار سرور ما رن هست، فقط قسمت ایره ریفرش میکنیم. ببینین لاگین و رجیستریشن آمد. حالا میایم سر لاگین کلیک میکنم. اول میایم رجیستر میکنیم چون که یوزر نداریم. این قسمت رجیستر و اینجا ادمین و اینجا هم ایمیل خود افغان کلمه میتون. بعد از اینجا پاسورد و پاسورد رجیستر میکنیم. ببینیم ای لاراول جت استریم است. خب کاتگوریز چی فرق داره؟ اینجا ببینیم تیم منیجمنت داره. این اگر بیایم در قسمت پروفایل شما میتونید ببینید اینجا پروفایل یعنی ادمین انفورمیشنش هست. شما میتونید که یوزر نیم پاسوردش رو تغییر بدید. اینجا یک چیز بسیار خوب دیگه داره به نام تو فکتوری اتنتیکیشن. اگر شما ای را انیبل کنید، میان انیبل بعد از گفته که به خاطر سکیوریتی پاسورد اینمی ادمین نوشته کنین، بعد کانفرم میکنیم. ببینید این بسیار یک سیستم خوبه به خاطر تو فکتوری اتنتیکیشن است. شما باید اپلیکیشن اتنتیکیتور، گوگل اتنتیکیتور اگر در اینجا سرچ کنن، اپلیکیشن گوگل اتنتیکیتور هم با موبایل های اندروید است و هم بر موبایل های آی او اس. شما فقط این کیو آر کد را توسط اونمو اپلیکیشن اسکن میکنین که ما در موبایل خود میایم اپلیکیشن اتنتیکیتور را باز میکنم و چی میکنم که اینمی کد اسکن میکنم، اینمی بارکد اسکن کردم. وقتی که بارکد اسکن کردم اینجا بر من در می اپلیکیشن یک کد میده که من کد نوشته میکنم و ایده کنفرم میکنم. خب اینی که از بکاپ کد ماست. اگر احیانا اینمی اپلیکیشن ما چیز مشکل پیدا کنه خراب شود توسط از اینی بکاپ کد ما میتونم که دوباره لاگین شم. خب دیگه اینجا گفتیم براوز سیژن داره، یعنی سیژن منیجمنت. اینو ببینید اینجا نشون داده که فعلا یوزر از مک‌او‌اس کروم فعلا لاگین هست. اگر اینجا یوزر توسط یک چیز اپلیکیشن دیگه مثلا فایرفاکس و یا هم از یک کامپیوتر دیگه لاگین شود، اینجا براتون اون امور نشان میده و اینجا بتن دیلیت اکانت داریم. خب میایم اینجا ما ایره لاگ اوت میکنیم یک دفعه، پس میایم لاگین و اینجا میخوایم یوزر رو لاگین کنیم. حالا ببینید لاگین هم کردم، اینجا میگه که اونمو اتنتیکیتور کدش بدین. این اتنتیکیتور هر ثانیه چند ثانیه بعد یک دفعه کد جدید جنریت میکنه. حالا ما میایم از داخل اپلیکیشن اونمو کد نوشته میکنم، بعد از لاگین کلیک میکنم و لاگین میشه. در قسمتی که گفتیم تیم منیجمنت داره، شما میتونید ببینید که میتونین یک تیم جور کنین. تیم آنرش کی است و بعد از او اد ممبر تو تیم چی است، رولش ادمنستریتور است و یا هم ادیتور است. هر چیزی که میخواین وقتی که اد کردین با او یک ایمیل روان میکنه که یوزر یعنی شما به این تیم اضافه شدین، مثل یوزر منیجمنت است و شما میتونین یک تیم هم کرییت کنین. و در قسمت API توکن چی است که شما میتونین که یک API توکن جور کنین. مثلا از این وبسایت شما یک وبسایت دیگه استفاده میکنه، شما با او یک API توکن میتین که از تمام API هایتان استفاده کنه. مثلا کدام پرمیشن ها رو داشته باشه، کرییت کرده بتون، ادیت کرده بتون، دیلیت کرده بتون، نامش میزین. مثلا میگم که موبایل اپلیکیشن بعد از اینجا کرییت میکنم. این توکن رو به ما جنریت کرد که یوزر میتونه توسط از این توکن به خود بک‌اند ما یعنی ریکوست روان کنه. این توکن به خاطر اترایزیشنش باید استفاده کنین. این توکن کپی میکنین و به کستومر و هم به هر کس که میتین میتونه توسط از این توکن به API ما ریکوست روان کنه. دیگه ای بود لاراول جت استریم که امرای خود لاراول بریز چی فرق داره و همچنان این قسمت اگر لاگ اوت کنیم این هم بخش فارگارد پاسورد داره که شما میتونید فارگارد پاسورد همون رقمی که ما قبلا در لاراول بریز ست اپ کردیم شما میتونید که اینجا ست اپ کنین و این سند پاسورد ریست لینک کلیک کنین، اتوماتیکلی با اینمی ایمیل یک ریست پاسورد روان میکنه که میتونید شما پاسورد یوزر را تغییر بدید. دیگه ای بود لاراول جت استریم. امیدوارم که درس فهمیده باشین. ویدیو را لایک کنین، کامنت بذارین، سابسکرایب کنین. درس ما این مقدار بود. وقت خوش داشته باشین. خداحافظ.